دوستا و قومای گل سلام. من پیشنه ویدیو که ما یک مفروضه پیش کردم که مطلب آذر چرا شکست مخوره. منی از این دومینه ویدیو که در سلسله نمزو ما که ایر میگم که مطلب دمانی 130 سال پلس که بعد از که مطلب 65% آذر مطلب گامی که مطلب 65% بعضی که استم حتی که است زیادتر مطلب آذر گو که مطلب قتل عام شدن یا زمیناش قبضه شدن در دور عبدالرحمن ما که ذکر شرمونم که غلام جور شدن. خلاصه نشمو خبر است من خاطر تست زمونم که ویدیوز مکسته لینکدینش نه از بعد آذر که چرا نتونسته بلی پایخ که استادش نه. خب وجوهات ازی که ما این ارمگم تمامی مو سلسله ویدیو است که ما میگم مته منیزی تو باید کلیریتی اف مایند داشته باشی. بزمزو خاطر ما مفروضه پیش کردم که مطلب موزین واضح باشه که مطلب اصل وجوهش که چیز است. دیگر مرتبه میتونه تو مختلف وجوهات چی بگی یک وجوهشی که مطلب در نظر من بنیادی ترین وجوهش است ما دمنه مفروضه که پیش کردم و یه بود که مطلب آذر که از منی گلوبال ترید که مشود یعنی تجارت جهانی که مشود از منی زو که آذر منتی شد و وجوه منتی بودوش بود مطلب تاو زمانه که آذر حصهش که بود تاو زمانه که ما گفتم که گن پاودر امپایر که اونها نام یاد میشه دیگه اون تاو زمان را که آذر قد تجارت جهانی وابسته بود که اون که مطلب مو گن پاودر امپایرز که مطلب مغولای که دمنی هندوستان بودن، صفویایی که دمنی ایران بودن و ترکای عثمانی که در اون زمان که آذرگو بسیار مطلب اکتیو پارتیسیپنت از عرصه امپایر که بودن خاص طور پر قدمانی مغولا و صفویا که آذر بسیار اکتیو پارتیسیپیشن داشتن. همزو خاطر دمنی دنیا هر چیز که مشدن چای که از دنیای اقتصاد مشده در دنیای علم مشده مثلا که هر سیاسی تبدیلی که مشده آذر که از او به بهره نبوده. لیکن وقتی که مطلب یوروپیانز که مایا اونا که یعنی عرصه امپایر که از بین مبرن دیگه اون که سیلک رود که ممره تجارتا که مور تجارتای سمندری میشه بس آذربایجان چرکی از منی سمندر که دور ملی کوهستانی علاقه است و شکستم که خورده پیش شکستم میگم که مطلب سمندری که دور دیگه او که آذر که از تجارتی دنیا که از او که جدا میشه از خیالاتی که در باقی دنیا مطلب این دمنی دنیای ساینس مایا نو خیالات که دمنی دنیای سیاست مایا منی دنیای اقتصاد مایا هر چی قصد که تبدیلی مایا آذر که از او به بهره ممنه. بازم خاطر که نه صرف خواندگی منی آذر که زیاد میشه، غربت منی آذر که زیاد میشه. در مقابل شی که مثلا افغانا که مثلا کوچی داشتن دیگه اونا که حتی هنوز را چرک رفت آمد داشتن منی قد دنیای بریتیش راج و منی چیزا که اونا نسبت در آذر که طاقت اونا کمزور میشه چرکی اونا اورال تمام از این مردمای خطه که تمام شی ضعیف میشه. لیکن اونا که نسبت در آذر که طاقتورتر بودن چرکی مثلا که اونا رفت آمد داشتن در مطلب قد ازو شراکت داشتن. لیکن آذر که از او تجارت که منتهی میشه. خو اینا لیمو و بیکگراند شما من پیشنه ویدیو که گفتم مطلب کم تفصیل تر شما منیزو تو میتونین ما که منیزی که میگم که چرا منیز 130 سال که آذر نتونست که مطلب قد خوره راست کنم. شاید شما که اگر می ترینی تات از مر که فهمیده باشین نمو خط فکری از مر اگر فهمیده باشین که مطلب ما کدام طرف مورم چرا که ما بنیاد شیر دبلی کجایشتم شاید خودون شما در این نتیجه رسیده باشین که آذر که چر نتونست. خو زمان که گفتم زمانی گن پاودر امپایرز که زمان تجارت که مشود توی شتور بشود و خرم شد و گوڑا مشود و مردمایی که زندگی نومیدیک داشت یا زندگی کوچی داشت دیگه اونا مطلب مین ترانسپورتر از دور کسته بود. خالی ترانسپورت کسته میدیم شکسته چینج میشه دیگه شما خودتون خبر هستین که ترین مایا و فر مثال کسته گاڑی مایا و لاری مایا و بس مایا و کشتی است. خال کشتی خو معلوم داره نیچرلی آذر کسته از دوره. لیکن آذرگو که از باقی میدیم ترانسپورت هم که از خاطر زو دور ممنه چرا که مطلب اینجی که استیتایی که در اینجی که در وجود مایا اونای خبرش ویزا که در کار داشتن. دیوم که منی آذر خود غربت بودن او خاص که امور که گفتم نه که مطلب وقتی که تو از تجارت جهانی تو منتهی میشی دیگه غربت و خاص میشه که آذرگو افورد نمیتونسته که حصه ازی که شامل شه او وقت قراری از شطور که مورد بله لاری مورد بله بست مورن
کسته و الا تجارت چی کسته پهلاو شن زی پیش کسته مثلا صرف ده حد ایران بودن یا بریتیش اندیا بودن که یعنی افغانستان بودن دیگه حال کسته اونا شما عالم شما خبر هستن قد نو شهرهایی که دمونی خلیجی ملکا کسته پیدا میشن و از بعد کسته آسیایی ملکا که مثلا کسته ترقی نه مثل کسته سنگاپور وری مثل هنگ کنگ وری کسته مثل خود مینلند چین وری کسته دیگه اینا مثلا کسته ژاپن کسته مثلا نه کسته تجارت قد از نام کسته وابسته میشه مثلا نه کسته پهلاوتر میشه لیکن آزره کسته دغول بند از خاطر زومونه که نه مدباوی که دور عبدالرحمن بود او تعصبات کسته جاری مومنه آزره کسته از منی علاقه کسته غیر محفوظ هم بوده مثلا کسته اول خو غربت شیر نمیشنن بعض اونایی که مطلب کم چون میتونسته که از منی تحت غربت خود بدر کنه اونا وزو سوچ و خیالش کسته نداشتن چرا که او سوچ خیالی اقتصادی دوری جدید دنیا کسته ایتنی که مثلا تو فردی کنی خود خبر دوری کمپانی های دیگه مرتب تو باید اشتراکی مشترکه کسته کلان گروه های مردم یک جایی که موشه اونا کسته میتونه تجارت کنه مثلا در زبانی فارسی کسته اونا شرکت میگه دور شرکت های دیگه و چرا که آزرگو از لحاظی قد از این نو مدل اقتصاد کسته آزرگو آشنایی هیچ نداشتن چرا که از دنیا منتی بودن پس یا خو غربت نداشتن یا خو مطلب باوجود زو اگر مطلب ذهنی ارتقا که میداشت مطلب ذهنی طور پر که واز بود قد از جدید مدل تجارت که من دنیا میچله قدزی اگر آشنایی میداشت خو شرکتای مشد خو لازمی است که آزره کسته ترویزو شرکتای کسته میتونست چیزر کنه او قزم کسته مطلب آزره از لحاظ اقتصاد ضعیف نه خو مطلب که جایی که موشه خو معلوم داره قص اقتصادی طاقت تو میتونی جور کنی که حصہ بگیری منیزو دیگه مطلب اینی دومنه وجبت یا خو غربت چی دومنه اینی کسته از وقت کسته امو سیاستی تعصب کی برای آزره ممنه که مطلب آزره گور کسته قتل عام شي یا فرمثال تعصباتی که خلاف شي میله که مطلب منامنی حکومتا شر شامل شدو نمونه منی سیاسی چیزا کسته شر دور میله از منی تعلیمی میدان کسته شر دور میله دیگه اینا کسته تمام مطلب کنتریبیوتینگ فیکتورز است بریزی که مطلب آزره هیچ وقت قد خور کسته راس نترس لیکن حال خو مطلب منی امزی تقریبا 20 یا 25 سال کسته خو یک لوک دروازه برای آزره وازم شده دیگه مطلب آزره و تر گینا ورتو بگی که نخاننده تر خو نخاندگی هم منی شکسته نمنده دیگه یا تر کی مطلب تو بگی که او قصد تعصباتی که قصد گاد شدت و دیالم خو استه لیکن چر کی آزره خود چی مطلب کم شعوری بال شده شعور شکسته واضح شده خو قد ازو مقابله هم خو منه د دې دور بس دیگه کسته صرف د حد افغانستان و پاکستان ایران باندې آزره زیات تعصب ازو بروخ مطلب قصد تعصبات نه دیگه زو برو کی دنیای کسته ازو برو آزرگو کسته چرنت نیسته موس خاطر ازی است که آزرگو تا هنوز کسته قد تجارتی نوی جهانی که در تجارتایش که موشه قد ازو کسته آشنایی پیدا نکرده خو اینی مطلب چند کلان فیکتور گفتم بریزی که ویدیو دور دراز نش نمایش کسته بنو سیمنه سولوشن چر کسته مادمونه نیکست ویدیو کسته بریشم پیش منم خب دوستا کسته شما لازمی است اگر ما تو چند خیالات دارم خب لازمی است شما مسخوت خیالات دارین و بعضی شما میتونه خیالات از ما اونار سنس نده شما میتونین کسته از خود خوره دوستایی که در نظر شما یار خیالات از ما کسته بسیار ساده انگاری است یا فرمثال کسته گوجه کمبود داره یا فرمثال کسته اونا بهتر ایده دارن یا بعض جایش کسته واضح نیستن ضرور کسته دزم بیرسنه ما کسته کوشش منم که مطابق فهم از خود کسته وضاحت کسته بدم یک جهان تشکر